امروز اومدیم یه رستوران افغانستانی ایرانی میخوام بریم غذاشون تست کنیم با هم که ببینیم چه جوریه، چه طعمیه و چه تستی میگیریم. با آقای حسین زاده، آقای فیلمبردارم که دیگه با همونه، آقای نعمتی. بریم ببینیم غذاشون چه جوریه. بزن بریم. لیتس گو. واتساپ گایز، چطورید بچه‌ها؟ ایرشاد هستم. خوش اومدید به یک ویدیو جدید دیگه. امروز همونطور که گفتم اول ویدیو اومدیم غذای افغانستانی تست کنیم و ببینیم چه جوریه. امروز دو تا غذا رو اومدن، یه دونه قابلی پلو مرغ، یه دونه چاپلی پلو، یه همچین چاپلی کباب، یه همچین اسمی داره، من اسمش قشنگ یادم نیست. اومدیم این دو تا غذا رو هم تست کنیم که ببینیم چه جوریه. دیگه همین دیگه. قبل از هر چیز حتما این ویدیو رو لایک کن، چنل رو سابسکرایب کن، زنگوله بغلش هم بزن که هر چی ویدیو میذارم حتما باید اطلاع بده و بیا ببینی. دیگه هیچی دیگه، همین. بزن بریم سراغ ویدیو. لیتس گو. خب بچه‌ها بریم این غذا رو بخوریم، تست کنیم اینکه چجوریه و اینکه شما هم لایک یادتون نره دیگه، حتما لایک کنید دیگه. بریم ببینیم که چجوریه دیگه. اسمش چی بودیم؟ مرغشو در بیاریم. باقالی پلو میده. هویج داره، من هویج اصلا خوشم نمیاد. بچم بزن برادم. این هم کتلت خودمونه. پیشرفته ترشه. چیکار نمی‌کنه؟ من دلشون بخواد نه باشه دور. بچه‌ها نه خوبه ولی یه ذره تندی توش داره. یه قاشق دیگه از این بخوریم بعد بریم یه. این هویجه جلوی اون مزه‌شو میگیره. نمیدونم چطوریه طرز پختش. نه ولی خوش، یه ذره تنده، خیلی که نه، یه ذره تنده. اینو بذارم اونو ببینم چه جوریه. این بیل بلنچو چیه؟ بیل بلنچو. اوه چه ترشی داره. ترشیه؟ خدا وکیلی. گوش که ترشیه. واسمه. این دابل نایس داره. تنده حاجی، فکر کنم تنده. بچه دلتون نیافته خدا وکیلی. خیلی خوشمزه است ها. ترشیش همون لیتر خودمون. این چیه؟ این کتلت خودمون، اسمش چاپلی کباب بود. این همچین چیزی. خب بچه بریم اینم تست کنیم. خداییش بوش خوبه. بوش خوبه خداییش. خدا وکیلی اینو موافقم. بوش خیلی خوبه. بوش جدیده میدونی؟ حالا نخورده ولی خب معلومه تا حالا نخورده. همون دیگه. یعنی این قیافه ای داره. داشای گلم. اوه وایس ماسو سنتی بزنیم بر بدن. ماسو میکنیم توش مخوریم. ماسو بخور. بفهم. مزهش یه جالب نیست ولی این همون کتلت خودمونه تقریبا. یکم پیشرفته ترش. این کتلت خودمونه. پیشرفته است. ببین یه مزه‌ای خاص میده. حالا مثلا یکم گوشتش بهتره. خوشمزه تره. مزه کشک میده داره. مشکل همیشه هست. خب بچه‌ها مثلا میخوام برید پایین. خب بچه‌ها ممنون از اینکه این ویدیو رو کامل دیدید. اگه میخواید بازم از همچین ویدیوهای
غذاهای کشور مختلف ببینید حتما این تو کامنت ها بهم بگید. ویدیو رو لایک کنید، چنلم سابسکرایب کنید و تا ویدیو دیگر پیس اوت. چه اینم آخرشه که دیگه همه غذا رو خوردن. اینم عوامل پشت صحنه. آقا ما خیلی چتون داریم واقعا. من همیشه پشت دوربین ویدیو من نشون نمیده. عوامل چرت و پرت میگه. چرا بعضی وقتا مثلا تو 2 تا ویدیو شاید بوده ولی تو این 30-40 تا ویدیویی که ما گذاشتیم هیچ کدوم نبود. اینم دیگه آخرشه دیگه. غذا خیلی خوب بود.